درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 18 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و حتما زنگوله رو روشن کنید. کورشاد رو بردن بیمارستان و ماهر داره به مافوقش راجع به محموله‌ای که دست کورشاد بوده و پیدا نشده گزارش میده. جانفزا داره به حرفایی که به پدرش زده فکر میکنه و دکتر میاد میگه یه شیء خارجی وارد شکم پدرتون شده. خونریزی داره و ما به خون اوی منفی نیاز داریم. ماهر میگه من این خونو دارم و بهش میدم. ثریا به آفت میگه شما همش به من میگفتین که این دختر خوب نیست ولی من گوش نمیکردم. حق با شما بود. آفت میگه من که چیزی نگفتم، جلوی بقیه اینطوری نگو. ثریا میگه نه، گفتم که محمد توی نامه همه چیزو نوشته بود. هاوش نامه رو پیدا کرده و میگه بهتره که بسوزونیم یا بدیم خود آفت خانم. خورشید میگه این ظلم تا کی میخواد ادامه دار باشه؟ باید اینو بدیم به آقا ماهر. گلزار نگران حال کورشاد هست و میخواد یه جوری از حال کورشاد با خبر بشه. پدر بزرگ میگه یکم قبل با ماهر صحبت کردم، از اتاق عمل اومده بیرون و میخوان ببرنش به بخش. وضعیتش خوبه. فلک میخواد نامزد کنه و توی این شرایط به خانواده‌اش میگه نامزدی رو عقب بندازین. آصف خان میشنوه و میگه همچین چیزی نیست. نامزدی تو اجرا میشه و من و خانواده‌م میایم. کورشاد به هوش میاد و وقتی که جانفزا رو میبینه خیلی خوشحال میشه. میخواد برای جانفزا توضیح بده که جانفزا میگه تو اول خوب شو بعداً صحبت میکنیم. ماهر میاد و کورشاد به جانفزا میگه یکم ما رو تنها بذار. به ماهر میگه من جنسا رو جابجا کردم چون که راشد داشت منو تعقیب میکرد و نمیخواستم به درد سر بیفتیم. بابت این که بهم خون دادی ازت متشکرم. ماهر وقتی میاد بیرون جانفزا ازش میپرسه بابام چی بهت گفت؟ ماهر میگه هیچی، ازم تشکر کرد. میگم که بهتره تو بری پیش مادر بزرگت بمونی. حتی شبم بری اونجا. جانفزا قبول میکنه و میره. راشد به سلیم زنگ میزنه و میگه کورشاد بیمارستانه. نمیدونم جنسا رو کجا گذاشته. گلزار به کورشاد زنگ میزنه و احوالش رو میپرسه و سوده وقتی میاد گلزار قطع میکنه و سوده شک میکنه و میگه داشتی با کی حرف میزدی؟ گلزار بهش میگه تو باید به این شک کنی که چرا فرمان بعد از 20 سال برات انگشتر خریده. کنجکاو نیستی بدونی؟ من اگر جای تو بودم فکر میکردم که شوهرم چه اشتباهی کردی که سعی داره اونو ماسمالی کنه. آفت به ثریا میگه از نامه چیزی نگو وقتی ماهر اومد. ثریا وقتی ماهر میاد بهش میگه بابات برای من نامه گذاشته بود و من اونو خوندم و حالم بد شد. ماهر میگه چه نامه ای؟ ثریا میگه بعد از اینکه دیشب از خوشگذرونی اومدیم تو اتاقم دیدم یه نامه هست. بابات اصلا جانفزا رو نمیخواد. ماهر به مادر بزرگش میگه میدونین الان نامه کجاست؟ آفت میگه پسرم همچین نامه ای نیست. پرستار میاد بیرونشون میکنه و ماهر دوباره از مادر بزرگش راجع به نامه سوال میکنه و اونم میگه از کجا بدونم پسرم؟ تو که میدونی مادرت هنوز فکر میکنه که پدرت زنده است. دیگه خودت حسابش رو بکن. صالح میاد و آفت از ماجرا قصر در میره. میگه که من برم خونه. ماهر عموش رو میبینه که کف بیمارستان نشسته و غمگینه. میره ازش میپرسه چی شده؟ تو که میدونستی جواب دی ان ای ممکنه مثبت نباشه. به هر حال افسانه است دیگه. فرمان بلند میشه و خوش و خرم میگه من دارم پدر میشم پسر. آفت گل داره میاد. مادر بزرگ داره گریه میکنه از اینکه پسرش بیمارستان و ساواش میاد خونه و میگه به خاطر حال آقا کورشاد برگشتم. ماهر و صالح توی بیمارستان و جانفزا و ساره توی خونه دارن راجع به جریانات دیشب با هم صحبت میکنن. برای سوده پیامک میاد از کارت فرمان 1.5 میلیون لیر بابت جواهر فروشی کسب شده. سوده پیش خودش میگه من باید برم بفهمم که این جواهرات چی بوده و برای کی خریده. ماهر جریان نامه رو با پدر بزرگش در میون میذاره و میگه ممکنه که مادر بزرگم نوشته باشه. آصف خان میگه درسته که مادر بزرگت زن خشن و پرخاشگریه ولی آدم بدی نیست. ماهر جریان مغازه‌ای که میخواد برای جانفزا اجاره کنه رو به پدر بزرگش میگه و اونم میگه من 3 تا مغازه دارم نزدیک خونه هم هست. بیا یکیشو بدم به شما. ماهر میگه نه همینطوریشم خونه رو به نام من زدی.
الان مغازه رو بخوای بدی صدای همه در میاد. آصف خان میگه بیا من ازتون سرقفلی نمیگیرم ولی اجاره میگیرم. جانفضا میاد بیمارستان و سعی داره که بره ثریا رو ببینه. ماهر به خاطر اینکه مادرش برخورد بدی با جانفضا نداشته باشه سعی میکنه جلوش رو بگیره و جانفضا در رو باز میکنه و سوزان اشاره میکنه که ثریا خوابه. ماهر میگه ببین خوابه تو بیا برو خونه. جانفضا میگه نه همینجا میشینم تا بیدار بشه. سوده میره جواهر فروشی و اونجا بهش یه سینه ریز خیلی بزرگی رو نشون میدن و میگن حتی اونی که شوهرتون خریده از اینم بزرگتر بود. بهترین کارمون بود و ایشون خریدن. چند وقت پیشم اومد یه انگشتر خرید و سوده میگه برای من خرید. من همسرشون هستم. حتما میخواسته منو سورپرایز کنه. حالا منم هیچی نمیگم و نمیگم که از شما پرسیدم. فرمان به افسانه پیام میده که ملکه من، طبیعت وحشی من، امشب قشنگترین لباستو بپوش و هیچ جواهری هم ننداز. مرخصی بگیر و برو اونور خونه سمت قبرستون وایسا تا من بیام دنبالت. جانفضا پشت در اتاق ثریا نشسته که اینجی میاد و با همدیگه درگیر میشن. ماهر میاد جداشون میکنه و اینجی میگه من رفتم از دستتون شکایت کردم. تو زنت با هم همدستی کردین که به من کشیده بزنین، بعدم نشستین اونجا چای خوردین. توی دوربینای مداربسته هستش. تا چند روز گوشم سوت میکشی. ماهر بهش میگه فوراً میری اون شکایتتو پس میگیری وگرنه به نامزدت میگم که چی کار کردی. اینجی میگه من نامزدیمو به هم زدم. ماهر هر طور شده اینجی رو میفرسته بره. جانفضا عصبانی میشه و میگه ببین منو با چه کسایی هم کلام میکنی؟ اصلاً میرم پیش مادر بزرگم. مامانت هم که بیدار نشد. ماهر یکم آرومش میکنه و بهش میگه یه سورپرایزی برات دارم. فردا شب خونه خالیه. همه میخوان برن نامزدی فلک. شب ماهر با کلی خرید میره جلوی خونه جانفضا و وقتی که میبینه ساواش اونجاست غیرتی میشه و میگه منم شب همینجا میمونم. ولی تو نمیام. میرم توی حیاط میشینم. نمیتونم ببینم تو با این احمق توی یه خونه باشی و من برم عمارت. فرمان افسانه رو برده به یه رستورانی و اون گردنبند بزرگ رو بهش هدیه میده و بلند میشه و به گردنش میندازه. سوده وقتی پدر شوهرش میاد خونه متوجه میشه که هیچ جلسه کاری نداشتن و فرمان بهش دروغ گفته بوده. ماهر برای مادر بزرگ کله پاچه خرید و جانفضا داره یه پتو میبره بیرون که ماهر سردش نشه. میرن میشینن با همدیگه شروع میکنن به گپ زدن. ماهر میگه من برای بچه‌های بی سرپرست یه سری بوت خریدم. جانفضا میگه منم میخوام آخرین پولی که پدرم برام ریخت رو بدم به اونجا که حداقل یه مقدار از پول پدرم برای کار خیر مصرف شده باشه. صالح میاد و میگه منم اومدم عیادت. خدمه از این ناراحتن که چرا همش جیلان توی آشپزخونه میشینه و روبروی تلویزیون و اونا نمیتونن صحبت کنن و تلویزیون ببینن. سلیم به جیلان زنگ میزنه و جیلان میگه عقب مونده رو باشه. بعد از اتفاقات صبح بدون اینکه خجالت بکشه داره به هم زنگ میزنه. فلشبک میخوره به جریان صبح. سلیم وقتی متوجه میشه که کورشاد توی بیمارستان و راشد متوجه نشده که جنسا کجاست عصبانی میشه و جیلان میاد پایین و به سلیم میگه گفتی برام لباس بخرن؟ سلیم میگه نه این لباسا همیشه اونجا بودن. تو تنها دختری نیستی که به این خونه میاد. جیلان به روی خودش نمیاره و میگه برام صبحونه آماده کردی؟ سلیم دوباره میگه هر روز صبح برای خودم صبحونه آماده میکنم. چیز عجیبی نیست. جیلان بهش برمیخوره و میگه بگو ببینم مشکلت با من چیه؟ برای من قیافه گرفتی؟ آهان چون دیشب تنها خوابیدی اینطوری میکنی؟ سلیم میگه بیا بشین صبحونه بخوریم روزمون رو خوب شروع کنیم. جیلان میگه نه این تعادل منو به هم میزنه و میخواد بره که سلیم میگه بابا تازه میخواستم بهت پیشنهاد دوستی بدم. جیلان میگه من که پیشنهاد تو رو قبول نمیکردم. به علاوه من توی ازمیر یکی رو دارم که خیلی دوستش دارم و رابطه عالی هم داریم. شایدم اصلا رفتم اونجا و با اون ازدواج کردم. سلیم به جیلان پیام میده که صبح کلافه بودم و احتمال این که با یکی دیگه هم بخوای ازدواج کنی ناراحتم میکنه. شامی که بهت قول داده بودم و میخوام درست کنم و ساعت 8 شب فردا منتظرت هستم. امیدوارم که بیای. جانفضا و ماهر و صالح و ساره توی آلاچک نشستن و دارن با هم گپ میزنن.
ماهر داره سعی میکنه یه کاری کنه که اون دوتا هم به همدیگه نزدیکتر بشن. فرمان عکس خودش و افسانه رو تلفیق کرده و گفته روی کیک بذارن. به افسانه میگه این عکس بچه‌مونه، شمع و فوت کن. سوده زنگ میزنه و فرمان میره میشینه پشت یه میز که 6 تا آقا اونجا نشستن. سوده ویدیو کال میده و فرمان جواب میده، میگه الان توی جلسه هستم. دوربینو برمیگردونه به سمت مردا و تک تکشون رو معرفی میکنه و میگه اینا از سران ادویه کشور هستن. هر کدوم مال یه شهرن. باید قطع کنم دیگه، جلسه دارم. بعدش از اون مردا تشکر میکنه و به گارسون میگه این آقایون امشب هر چی میخورن و مینوشن من حساب میکنم. ساواش داره جمع جانفزاینا رو نگاه میکنه و میگه این ناحقی بزرگیه. مادر بزرگ میاد بیرون و به ماهر میگه چرا نمیاین توی خونه؟ درسته که اینجا خونه کورشاده ولی خونه منم هست. ببین ما رو از خونه شما بیرون کردن ولی ما دوباره اومدیم. همونطور که جانفزا عروس اون خونه است تو هم داماد این خونه ای. ماهر و جانفزا میان توی یکی از اتاقا میخوابن و ماهر میگه من پیشامه نمیخوام. حتما مال بابات یا اون ساواشه. یکم با جانفزا راجع به آیندهشون رویا بافی میکنن و همدیگر رو بغل میکنن و میخوابن. اگر تا اینجا این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک و شیر کنین و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. کورشاد تلفنی با مادرش صحبت میکنه و جریان تصادفش رو تعریف میکنه و وقتی که میفهمه ماهر اونجاست خیلی خوشحال میشه. ساواش میاد به مادر بزرگ میگه این مرد ماهر چرا اومده اینجا؟ مگه نمیگفت من تو خونه قاتلان نمیمونم؟ مادر بزرگ عصبانی میشه و میگه تو این خونه زیر این سقف بودن بیشتر از هر کسی حق اونه. اون شوهر جانفزاست، فهمیدی؟ صبح جانفزا ماهر رو بیدار میکنه و یکم باز با همدیگه سر و کله میزنن. سوده فرمان رو بیدار میکنه و ازش سوال جواب میکنه که چرا دیشب دیر اومدی و کجا بودی؟ فرمان سرباله جواب میده و وقتی میره دستشویی سوده تقویم رو نگاه میکنه و متوجه میشه که 2 روز دیگه تولدشه. میگه آخ شوهرم عشقم میخواد منو سورپرایز کنه. گلزار میاد عیادت کورشاد و یه ظرف دلمه آورده. ماویش متوجه ارتباطشون میشه و میگه گلزار خانم اگر اشکالی نداره شما اینجا بمونین من برم لباسمو عوض کنم. ماهر جانفزا رو میبره مغازه پدر بزرگش رو نشونش میده و میگه میخوام اینجا رو برات اجاره کنم که فرش فروشی باز کنیم. بعد از اینکه مغازه رو نشون میده میگه بیا بریم یه توست خوشمزه مهمونت کنم و من میرم بیمارستان و تو هم برو خونه. جانفزا میگه من میخوام خبر مغازه رو به مامان ثریا بدم. ماهر میگه نیازی نیست بعداً بهش میگی. بعدش هم شاید بخوای برای شب آماده بشی. کورشاد و گلزار دارن با هم میگن و میخندن که راشد میاد عیادت کورشاد و گلزار میره. ماهر هرچی میخواد مادرش رو راضی کنه که اسخر شیطون بیاد پایین و با جانفزا سازش کنه، ثریا راضی نمیشه و میگه اگر میخوای تو با اون دختر زندگی کنی منو تو اون خونه نبر. منو ببر بذار خونه سالمندان. هاوش میگه من نمیتونم نامه رو بدم به آقا ماهر. نوه و مادر بزرگ به جون هم میافتن. خورشید میگه پس نامه رو ببر بده به جانفزا خانوم بذار سنگاشون رو با آفت خانوم باز کنن. اگر تو اون نامه رو به خانم کوچیک ندی توی دردسر میفته و اونم که هیچ گناهی نداره. راشد از کورشاد میپرسه جنسا چی شد؟ کورشادم میگه تو داشتی منو تعقیب میکردی به خاطر همین بردم گذاشتم جای دیگه. راشد میگه پس خوب شد اگر نمیبردی جای دیگه تو تصادف همه جنسا ولو میشد. جیلان میاد توی اتاق جانفزا و میخواد ازش لباس قرض بگیره. جانفزا میگه تو دیشبم پیش سلیم بودی؟ این ژاکتی که پوشیدی مال من اونجا جا مونده بود. جیلان میگه چه ربطی داره؟ من نمیتونم عین اونو داشته باشم؟ اصلا لباس نمیخوام ازت بگیرم. میره توی اتاقش رو میگه سلیم روانی مخصوصا اینو داده من بپوشم که با جانفزا در بیفتم. شروع میکنه به پاره کردن ژاکت. سلیم انگشتر ازدواج سفارش داده و میگه این انگشتر رو باید دست جانفزا میکردم. ولی من باید با اون جیلان ازدواج کنم و داماد اون خونه بشم و زندگی رو برای جانفزا و ماهر زهرمار کنم. موقعی که فلک داره میره جانفزا بهش یه دستبند هدیه میده. به هاوش و بقیه هم میگه من میخوام شب برای ماهر مانتی درست کنم.
آفت دنبال نامه میگرده که گلزار رو میبینه و بهش میگه چرا انقدر آرایش کرده بودی؟ تو کجا بودی؟ گلزارم جوابشو میده و میره توی اتاقش. ساره حسابی تیپ زده و قرار شام با صالح داره. کادر آشپزخونه دارن با جانفضا مانتی درست میکنن و ماهر برای جانفضا یه دسته گل میفرسته. فرمان میره توی اتاق افسانه و میگه مادر بچم چی میخواستی بهم بگی؟ افسانه میگه امشب میخوام کاباره رو بیارم توی خونه. تو این گچ ها رو بخور و شب تب کن و با بقیه نرو. توی همون میبینمت. شب فرمان تب کرد و سوده میخواد ازش مراقبت کنه ولی فرمان بهش میگه تو اگر نری اونجا و کادومونه ندی خیلی بد میشه. به عنوان نماینده من برو نامزدی. سوده رو متقاعد میکنه که بره. اهالی خونه دارن میرن نامزدی که هاووش میاد بالا پیش جانفضا و میگه همه چیز رو براتون آماده کردم. اما باید یه چیزی رو بهتون بدم. نامه آفت رو بهش میده و میگه نمیخواستم شبتون رو خراب کنم ولی باید اینو میخوندی. جانفضا میگه یه همچین چیزای بدی رو کی میتونه نوشته باشه؟ هاووش میگه نمیدونم روی زمین افتاده بود ولی آفت خانومم دنبال این نامه میگشت. لطفاً به کسی نگو که من اینو بهت دادم. جانفضا زنگ میزنه به گوشی سریا و سریا به سوزان میگه من نمیتونم جوابشو بدم. تو باهاش صحبت کن. سوزان میره بیرون از اتاق و به جانفضا میگه سریا خانم مساعد نیستن. جانفضا میگه نمیخواد با من صحبت کنه. از اون نامه‌ای که باعث شده مریض بشه خبر دارم. سوزان میگه نه تنها نمیخواد صحبت کنه حتی نمیخواد شما رو ببینه. آقا ماهر سعی کرد که راضیش کنه ولی از خر شیطون پایین نیومد. سلیم به جیلان پیام میده که کجایی؟ نزدیکی؟ جیلان براش مینویسه کاری کردی که ژاکت جانفضا رو بپوشم و منو فرستادی خونه. باید بیشتر از اینا منتظر بمونی. سلیم زنگ میزنه و جیلان جواب نمیده. ماهر با یه جعبه کادو میاد خونه و جانفضا میگه باید صحبت کنیم. امروز به مامانت زنگ زدم و نمیخواست با من صحبت کنه. ماهر میگه مامانم یه نامه‌ای خونده و حالش اینطوری بد شده. فقط اگر اون کسی رو که نامه رو نوشته پیدا کنم از این خونه بیرون میکنم. جانفضا سکوت میکنه و جریان نامه رو نمیگه. میشینن با هم شام میخورن و گپ میزنن. ساره میره دم رستورانی که با صالح قرار داره ولی اونجا راهش نمیدن و بهش میگن شما اشتباه اومدین. تو این رستوران درس کد داریم. شما انگلیسی بلدین؟ ساره عصبانی میشه و میگه من انگلیسی بلد نیستم. اصلا سواد نداشته باشم. شما ترکی حرف بزنین من میفهمم. بهش میگن مردا با کت و شلوار و پیراهن سفید میان. خانوما هم با یه لباس مشکی و شیک میان اینجا. صالح که زودتر اومده بوده ساره رو میبینه و میاد جلو میگه خوش اومدی. ساره میگه اومدم ولی دارم میرم. صالح به دنبالش میدو و ساره میگه چرا نگفتی که اینجا برای لباس قانون دارن؟ زن منو تحقیر کرد به من گفت انگلیسی بلد نیستی. چرا منو به همچین جای عجیب و غریبی میاری؟ میخواد تاکسی بگیره که صالح بهش میگه من عاشقت شدم. میخواستم به چشمت بیام به خاطر همین آوردمت اینجا. خودم هم نمیدونستم که اینطوری میشه. ساره خیلی خوشحال میشه و قرار میشه برن یه جای خیلی خوب شام بخورن. افسانه لباس رقص پوشیده و گردنبند سنگینش هم انداخته و داره برای فرمان میرقصه توی همون. سلیم اومده دم در خونه جیلان و بهش زنگ میزنه و جیلان جواب نمیده. سلیم پیش خودش میگه من امشب خط و نشون میکشم نه تو. ماهر و جانفضا بعد از شام از اینکه خونه خیلی ساکته حوصله‌شون سر میره و آهنگ میذارن و شروع میکنن به رقصیدن و بوسیدن همدیگه. کادوی ماهر برای جانفضا لباس خوابه و جانفضا میگه پس من میرم آماده میشم وقتی که صدات کردم بیا بالا. فرمان و افسانه صدای موزیک رو بلند میکنن. جیلان میگه مگه نگفتن کسی خونه نیست. از جاش بلند میشه که میبینه سلیم از پنجره اومد داخل. به سلیم میگه اینجا چی کار میکنی؟ الان بابا بزرگم میاد. سلیم میگه هیچ کسی حتی بابا بزرگ تو بالاتر از اونم نمیتونه منو امشب از اینجا بیرون کنه. آصف خان و بقیه میرسن دم خونه و میبینن بادیگاردان نیستن. جیلان و سلیم با همدیگه بحثشون میشه و سلیم یه دفعه حلقه ازدواج رو از جیبش در میاره و میگه با من ازدواج میکنی؟
همون موقع هم آصف خان و همه اهالی خونه میرسن توی آشپزخونه. فرمان و افسانه هم همچنان در حال رقص و پایکوبی هستن. آفت از پله ها میاد بالا و به ماهر میگه کمکمون کن. سلیم علامه اومده توی آشپزخونه است. جانفزا هرچی ماهر رو صدا میکنه میبینه خبری ازش نمیشه. سوده میاد دنبال شوهرش رو میبینه که فرمان نیست. افسانه به فرمان میگه یه صداهایی داره میاد. ضبط و کمش کن. وقتی صدای ضبط و کم میکنن میبینن سوده داره داد میزنه و فرمان رو صدا میکنه. فرمان میگه این دفعه دیگه بدبخت شدیم. آصف خان سلیم و کشون میاره توی حیاط و میگه چطور میتونی بیای توی خونه من؟ از اونورم ماهر میاد و اسلحه میکشه. سلیم میگه من برای امر خیر اومدم اینجا ولی رفتار شما خیلی بی‌فرهنگانه است. ماهر اسلحه رو میگیره سمت سلیم و جیلان میره جلوش وای میسته و میگه ماهر اسلحه‌تو بیار پایین. به خاطر من اومده اینجا. جیلان و ماهر با همدیگه بحث و دعواشون میشه و جیلان میگه حداقل سلیم پسر قاتل پدر کسی نیستش. اینجا هم خانواده کسی رو شهید نکرده. آصف خان یه چک میزنه تو صورت جیلان و بهش میگه گم شو برو جلوی چشمم نباش چشمم بهت نیفته. ماهر پدر بزرگش رو آروم میکنه و جیلان میگه بابا بزرگ میرم ولی این سیلی که به هم زدی رو فراموش نمی کنم. ماهر به سلیم میگه اینا همش تقصیر توه بی شرف. حساب اینو ازت پس میگیرم. سلیمم خندان با جیلان میرن بیرون. جانفزا با همون لباس خواب میاد توی پذیرایی دنبال ماهر و آفت میگه این چه حال و روزیه؟ خجالت نمیکشی با این لباس اومدی پایین؟ سر و وضعتو ببین. یه ذره عقل برای نوم مونده میخوای اونم بگیری؟ جانفزا میگه ما زن و شوهریم. آفت خانم به نظرم کسی که باید شرم کنه من نیستم. نامه‌ای که نوشتین رو میگم. سعی دارین هر چی که دارم رو ازم بگیرین؟ خوشبختیم جونم. زنی که بعد از 20 سال مادر خودم دونستم. شوهرم زندگی زناشوییم. یه آدم چطور میتونه انقدر بد باشه؟ یه آدم چطور میتونه اون نامه رو بنویسه؟ اگر بلایی سر مامان ثریا می اومد اگر میمرد چی؟ ماهر سر میرسه و میگه مادر بزرگ تو اون نامه رو نوشتی؟ دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.